صراحت دعوت در قرآن مشخصه. دعوت در قرآن اینه: ادعو الی سبیل ربک، دعوت کنید به راه ربتون با سه شیده، بالحکمت، با ارائه حکمت، موعظه حسنه یا جدال احسن. جدال احسن. ابراهیم خلیل وقتی که بت‌ها رو شکست، خبر گذاشت بودش بت بزرگه. صداش کردن گفتن این جوونه بود بت‌های ما رو توهین می‌کرد. این شکسته. ابراهیم چرا شکستی بت‌های ما رو؟ گفت ببین تبر رو دوشه کیه؟ گفتن این که نمیتونه تبر رو برداره بقیه رو بشکنه. عجب. بتی رو می‌پرستید که نمیتونه تبر رو برداره از خودش دفاع کنه. این یعنی جدال است. این یعنی جدال است. این یعنی جدال است. امروز ما خواستیم جدال احسن کنیم در کار رسانه‌ای، میگیم میدونید چرا دکترای اقتصاد این استادای لیبرال دانشگاه‌های ما و این استادای موجود در نظام اقتصادی ما باطله و به نتیجه نمیرسه؟ مردم هیچ امیدی نداشته باشید به کار اینا، چون بزرگ اینا، بوت بزرگ یعنی جوزف استیگلیتز، برنده نوبل اقتصاد، قائم مقام بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول، کتاب نوشته سقوط آزاد و گفته که این اقتصاد آمریکا و اروپا نیست که فقط فکر کنید پاشیده، علم اقتصاد سقوط آزاد کرده. این میشه جدال احسن. یعنی حالا اگه کسی میتونه حرف ما رو رد نکنه، بره کتاب بنویسه علیه استیگلیتز، بگه استیگلیتز اشتباه کرده. 1400 جلد این کتابا، همشو پی دی اف انگلیسی شما جمع کردیم رو سایت اقتصادیمون. وارد وبسایت kadamai.ir بشید، یه بخشی داره به نام پایش مباحث استراتژیک اقتصاد. 1400 مجلد کتاب تو آمریکا چاپ شده در 10 سال گذشته. میگه یکی به داد ما برسه، ما رو نجات بده از دست تئوری‌های اقتصاد غربی. این روش کار رسانه است. جدال احسن. جدال احسن. مردم جدال احسن. رسانه امروز در جمهوری اسلامی اگر جدال احسن کنه برده. اما شما تو روزنامه جدال احسن میبینی، در صدا و سیما جدال احسن میبینی. صدا و سیما 500 میلیارد تومان میگن از گاج و قلمچی و دیگران میگیره، کنکور بی حساب کتابو تبلیغ میکنه. 400 500 میلیارد تومان هم میگن از بانک میگیره، ربا رو تبلیغ میکنه، میشه 1000 میلیارد تومان بودجه سازمان. گاج و قلمچی برای اینکه تیک زدن رو یاد بدن به مردم. ببینید چقدر افتضاح شده علم تو جمهوری اسلامی. طرف با تیک زدن و تست زدن میتونه بیاد رتبه و دو سه بشه، بعد برسه تا دکترا. هنگامی که میگن چند صد میلیارد تومان میگیره صدا و سیما تا اینا رو تبلیغ میکنه، مردم رو به جهالت بکشونه توی تست زدن، علم تست زدنی. و بعدم برای اینکه با وجودی که میداند مراجع گفتن سیستم ربوی است، یک برنامه برای تبیین نظر مراجع نمیذاره صدا و سیما. میدونه سال 95 و 96 هفت تا مرجع تقلید 110 بار گفتن سیستم بانک جمهوری اسلامی ربوی است. 400 500 میلیارد تومان از این بانک ها میگیره که بانک تبلیغ کنه مردم تو خدا پولتون ببرید بذارید تو این بانکایی که در آسمان ورشکستگی هست. وقتی پول سازمان صدا و سیما از کار غلط تست زدن کنکور و از کار غلط نظام ربوی بانک اومد بیرون، از اون صدا و سیما اگر امام معصوم هم بنشینه مردم رو موعظه کنه، اون موعظه تو گوش مردم نمیشه. دلیل این که جریان انقلابی امروز دیگه سراغ صدا و سیما نمیره، چون صدا و سیما مبانی مالیش مخدوشه. صدا و سیما میخواد جدال احسن کنه با چی؟ با دست مال آلوده. رسانه با تعریفی که در دین داره کارش بلاغه، و در بلاغ باید دعوت کنه. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت، با حکمت، موعظه حسنه و جدال است. امروز در جمهوری اسلامی نسبت به نظام رسانه‌ای جهانی، بالای 85 تا 90% کار فرهنگی مؤثر و رسانه‌ای مؤثر جدال احسن. جدال احسن.